رج شماره 19 رو میخوام شروع بکنیم. شروع کارمون باید از سومین پای کوتاه باشه از ابتدای رج، یعنی 2 تا پای کوتاه رو رد میکنیم رو پای کوتاه سوم. حالا من با یه رنگ دیگه هستم، شما باید با بست بیاین رو پای کوتاه سوم. یه دونه زنجیره و یه دونه پای کوتاه همونجا میزنیم. خب الان ما باید یک پایه دوبل برجسته دور این پایه هایی که به صورت ادغام داریم توی رج شماره 16 ببافیم. پس یک دوبل برجسته میبافیم به صورت برجسته از جلو دور این پایه ادغامی که رو رج شماره 16 بود. خب بعد از این 3 تا زنجیره میزنیم. حالا یه پایه بلند ساده میزنیم روی قسمت ابتدایی این پایه دوبلی که اینجا داشتیم. میبینید یه بافت وی شکل دوباره ایجاد شد که 3 تا زنجیره بینش هستش. بعد از این پایه بلند دوباره تو رج جاریمون 3 تا پای کوتاه رو رد میکنیم و روی پای کوتاه 4 و 5 و 6 یه دونه پای کوتاه میزنیم. در واقع 3 تا پای کوتاه دیگه میزنیم. به این صورت در میاد کارمون. حالا تکرار میکنیم. دوباره یه پایه دوبل برجسته از جلو دور این پایه ادغاممون تو رج 16 میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 2 3 یه پایه بلند میزنیم رو قسمت ابتدایی همین پایه دوبلمون. دوباره برمیگردیم تو رج شماره 19 مون که هستیم. 3 تا پایه رو رد میکنیم. 3 تا پایه کوتاه رو پای کوتاه 4 یه پای کوتاه و 5 6 رو هم یه پای کوتاه میزنیم. این قانون رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت کناره. ببینید به صورت هفتی بافت ایجاد شد. به قسمت کناره که میرسیم اینجا یه مقدار تفاوت داریم. اینجا ما 3 تا رو رد میکنیم رو 4 که میشه همین جایی که مارک شده یه دونه پای کوتاه میزنیم. این 3 تا رو رد میکنیم اینجا یه دونه پای کوتاه میزنیم. خب حالا اینجا به جای اینکه بخوایم الان 3 تا پای کوتاه دیگه بزنیم قانون فرق میکنه، چون فاصله ویا بزرگه. ما وسط این ویا یه دونه وی میزنیم و روی اون پای ادغام هم یه دونه وی، یعنی اینجا یه دونه پایه وی میبافیم، اینجا هم یه پایه وی میبافیم. پس فرق میکنه. حالا بعد از اون یه پایه کوتاه این دفعه یه پایه سوبل میزنیم روی این. ببینید این پای ادغامه که اون تو رج 14 داشتیم یه دونه پای بلند ساده روش زده بودیم دیگه. روی اون پای بلند ساده که این میشه به صورت برجسته از جلو یه پای دوبل میزنیم. اینجا ببخشید یه پایه سوبل میزنیم. پس 3 بار نخو انداختم گردن قلاب برای برجسته از جلو روی اون پای بلندی که بالای پای ادغامه بود میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. حالا یه پایه دوبل این دفعه میزنیم روی قسمت ابتدایی این پایه سوبلمون که الان زدیم. پس این شد پایه دوبل. تو رج جاریمون دوباره 3 تا پای کوتاه رو رد میکنیم. 1 2 3 رو 4 یه پای کوتاه میزنیم. دیگه اینجا ما 3 تا پای کوتاه گفتیم نمیزنیم. پس قسمت های کناره ای 3 تا پای کوتاه بین هفتی ها وجود نداره، فقط یه پای کوتاه. دوباره همون کار رو
پای دوبل برجسته از جلو روی این ادغامی ها انجام میدیم. پای دوبل برجسته از جلو روی ادغامی رج شماره 16، 3 تا زنجیره و یه پای بلند روی قسمت ابتدایی همین پای دوبلی که الان زدیم. دوباره توی رج جاری 1 2 3 تا رد میکنیم و یه دونه پایه کوتاه میزنیم. پس این هم شد قانونی که توی کناره بیزیمون، کناره فرشینمون رعایت میکنیم. این 2 تا بافت هفتی شکل شد. یک بار دیگه این کار رو میتونیم با هم ببافیم. اینجا الان یه پایه سوبل میزنیم کجا؟ روی این پای بلندی که بالای بافت ادغاممون داریم اینجا، به صورت برجسته از جلو. 3 تا زنجیره میزنیم و یه پای دوبل ساده رو قسمت ابتدایی همین پای سوبله که داشتیم میزنیم. دوباره برمیگردیم روی رجی که هستیم، 3 تا پای کوتاه رد میکنیم، روی پای کوتاه بعدیش یه دونه پای کوتاه. حالا یه دونه دوبل برجسته روی ادغام که اینجا داریم، به این صورت. 3 تا زنجیره، یه پای بلند رو قسمت ابتدایی این پایه دوبلمون. به همین ترتیب ادامه میدیم و قسمت کناره رو که تموم کردیم راه برگشت رو هم با قانون خودش ادامه میدیم تا انتهای کارمون برسیم. خب در قسمت انتهایی ما انتهای رج شماره 19 بعد از بافت وی شکلمون ما نگاه کنیم این وسط باید 3 تا پایه کوتاه داشته باشیم. یه پایه کوتاه رو میزنیم، یه پایه کوتاه هم که اول کار زدیم داشتیم. پایه کوتاه دوم رو میبینید الان باید 3 تا پایه کوتاه باشه. پایه کوتاه دوم رو با یه پایه کوتاه وصل میکنیم، با یه بست در واقع، با یه پای کوتاه وصل میکنیم به پای کوتاه اول کارمون. به این صورت دیگه با بست وصل نمی کنیم، با یه پای کوتاه وصل میکنیم. خود به خود وسط کار میشه. این کار رو برای این میکنیم چون رج شماره 20 رو ما میخوایم از وسط این 3 تا پای کوتاه ها شروع بکنیم، یعنی میخواستیم از پای کوتاه دوم شروع کنیم. همونجا که هستیم برای رج شماره 20 یه زنجیره و یه پایه کوتاه میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. توی بافت وی شکلمون باید یه دونه بافت ذرتی بریم. پس یه دونه بافت ذرتی که با 5 تا پایه بلند هست میبافیم. این رو یادمون نره که تو قسمت کناره های کارمون تو رج شماره 19 یعنی رج قبل ما باید 16 تا بافت وی شکل ایجاد کرده باشیم. خب بافت ذرتیمون انجام دادیم تو اون وی شکل. 3 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این 3 تا پای کوتاهی که این وسط داریم. رو پای کوتاه وسطش یه دونه پای کوتاه میزنیم. دوباره 3 تا زنجیره، یه بافت ذرتی داخل این فضای 3 زنجیره‌ای که بافت وی شکلمون هست انجام میدیم. پنج تا پایه بلند میزنیم. پایه بلند اول رو از داخل اون حلقه آخر رو رد میکنیم و یه زنجیره. 3 تا زنجیره دیگه دوباره این وسط یه دونه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و مجدد
بافت ذرتی. میبینید این رج تا آخرش به همین صورت انجام میشه. داخل تمام وی شکلمون ما بافت ذرتی داریم و دو طرف بافت ذرتی هم 3 زنجیره و وصل میشه به اون وسط با پای کوتاه. در قسمت کناره هم به همین منوال هست، هیچ فرقی نمیکنه، فقط اینکه اینجا بین ویا یه دونه پای کوتاه داریم، پای کوتاهمون رو روی همون میزنیم، 3 تا نداریم که بریم وسطیشو بزنیم اینجا. پس دقیقاً بافت پاپکورنمون که زدیم، یعنی بافت ذرتی رو که زدیم 3 تا زنجیره، بعد پای کوتاه روی همون پای کوتاه. اینم به این صورت رج شماره 20 مون انجام شد که ما باید حواسمون هم باشه که ما تو رج شماره 19 به تعداد چند تا گفتیم؟ به تعداد 16 تا بافت ویشک داشتیم. اینجا 16 تا بافت پاپکورن هم داریم، بافت ذرتی. برای رج شماره 21 خب ما وصل میکنیم به اولین پای کوتاه ابتدای کارمون، همونجا رو هم مارک میکنیم چون تو رج بعدی نیاز داریم بهش. من رنگ نخم عوض میخوام بکنم، همونجا یه دونه زنجیره میزنم. ببینید توی رج قبل که ما بافت ذرتی داشتیم، بافت ذرتیمون روی یک بافت وی شکل بود. بافت وی شکلمون 2 تا پایه داره، این یه پایهش، این هم یه پایه دیگه. پس بافت ذرتی ما دورش، یعنی این طرف اون طرفش 2 تا پایه وجود داره، پایه سمت چپ و راست بهش میگیم. الان ما میخوایم اینجا یک سری پایه دوبل برجسته روی این پایه ها بزنیم. برای شروع کارمون ابتدا یک پایه دوبل نیمه به صورت برجسته از جلو روی پایه سمت چپی این بافت ذرتیمون میزنیم به صورت نیمه. دوباره میریم سراغ ذرتی بعدی، این دفعه همین بافت دوبل نیمه رو روی پایه سمت چپش سمت راستش میزنیم و این دوتا رو با هم ادغام میکنیم. یک بافت 8 به این صورت ایجاد شد. خب حالا ما رو بالای در واقع هر کدوم از این بافت های ذرتیمون میخوام یه بافت گلبرگ انجام بدیم. میایم داخل این بافت 3 زنجیره که داشتیم 3 تا پایه بلند ساده میزنیم. بعد از 3 تا پای بلند ساده یه دونه پای بلند کشیده میزنیم به این صورت. میخوایم قدش بلندتر شه، یعنی توی 2 مرحله تموم میکنیم. یه ذره قدش از اونا بلندتر میشه. حالا یه دونه پای دوبل میزنیم همینجا. میبینید کار رو 3 تا پای بلند ساده، یه پای بلند کشیده و یه پای دوبل. این کار باعث شد که گلبرگمون حالت اوریب پیدا کنه. یه دونه 3 زنجیره میزنیم، پیکوت میکنیم، یعنی در واقع پیکوت 3 تایی میبافیم. دوباره کار رو قرینه توی این فضای کناری، توی این فضای 3 زنجیره‌ای یه پای دوبل میزنیم اینجا. بعد یه دونه پای بلند کشیده میزنیم. پای بلند کشیده که زدیم به این صورت 3 تا پای بلند ساده هم میزنیم. دو تا و هم 3 تا. گلبرگمون دقیقاً به این شکل در میاد. خب الان نوبت بافت 8 ما هستش. یه پای دوبل نیمه روی پایه سمت چپی وی شکلمون، یه دوبل نیمه دیگه روی پایه سمت راستی وی شکل بعدی. 3 تا رو یکی میکنیم.
به این صورت. دوباره الان باید یک بافت گلبرگ داشته باشیم. پس داخل این فضای 3 زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند میبافیم و یه پایه بلند کشیده و یه پایه دوبل. و بالای پایه دوبلمون هم یه دونه پیکوت 3 تایی میبافیم. پایه دوبل و یک پایه و یک پیکوت 3 تایی. به این صورت 3 تا زنجیره میزنیم و با یه بست وصل میکنیم. دوباره قرینه برمیگردیم تو فضای 3 زنجیره بعدی، یه پایه دوبل، یک پایه کشیده، پایه بلند کشیده، سه تا پایه بلند. خب همینطور که میبینیم کار به این صورت در اومد. بسیار زیبا. بافتای 8 داریم و گلبرگ. تا انتهای کار پیش میریم و با یه بست وصل میکنیم به روی بافت 8مون که ابتدای کار داشتیم.